سلام کامیوچه من، چطوری؟ خوبین عزیز دلم. ببخشید بازم من یه مدتی نبودم، یعنی کم کار بودم، بیشتر سابلیمینال و اینا درست کردم. خیلی بد مریض بودم، یعنی اون ویدیویی که دفعه پیش گذاشتم که صدام گرفته بود مثلا یک دو روز اول بود و گفتم نه اوکی میشم و اینا، ولی دیدم نه واقعا حالم بد شده بود و اینکه نمیخواستم با حال بد انرژی بد براتون ریدینگ بذارم و الان برگشتم کلی با انرژی و یه عالمه میخوام ازتون ریدینگ بذارم توی روز آینده. خب موضوع امروزمون اینه که کارماهامون از زندگی گذشته چیه، چه چیزاییه، که البته این یه موضوعیه که خیلی باید بیشتر روش بررسی بشه، یعنی مثلا فقط به یه ریدینگ کلی بسنده نکنین، گرچه که اینم خیلی کمکتون میکنه، ولی میتونین چارتتون رو به چارت تولدتون باید یعنی نگاه بشه، یعنی خونده تفسیر بشه، خونده بشه. من ADHD دارم، مثلا طرف خودم میپرم. و اینکه چیز دیگه این که مثلا ریدینگ شخصی براتون دیده بشه و خیلی فاکتور دیگه، این که مثلا خودتون توجه کنین توی زندگیتون چه چیزایی تکرار میشه. و خودم پریشب دقیقا داشتم به یکی از اتفاقای تلخ زندگی که چندین بار برام تکرار شد و خیلی اذیتم کرد دقت میکردم و دیدم که چقدر بده. باره مثلا چه میدونم چهارم پنجم که مثلا امسال واسم اتفاق افتاد، اینجوری بودم که چقدر مثلا اون اپروچ هم اونجوری که باش برخورد میکنم و میبینم تغییر کرده و چقدر بهتر تونستم باش کنار بیام بعد از اون داستان. و اینکه همین دیگه، اولا که سال نو میلادیتون و کریسمستون مبارک. و اینکه تولد خودم بود پریروز 4 جنوری و اینکه دیگه کلی واسهتون سابلیمینال خفن درست کردم، برین حتما نگاه کنین توی پستا و هر درخواست دیگه هم واسه سابلیمینال داشتین بهم بگین که براتون درست کنم. و اگه هم خواستین با من ریدینگ شخصی داشته باشین توی کامنت ها ایمیلتون رو برام بذارین تا من براتون اطلاعاتم بفرستم. خب پایل اول این سنگ خیلی خوشگله، امیدوارم که فوکس کنه. لابرادوریته. من انقدر با این مدیتیشن کردم که اینجا شکسته، این شکستگیه اصلا به دلیل اینکه بیفته زمین و اینا نبوده، به خاطر انرژی هست. این سنگ یکی از سنگ‌های مورد علاقه من که به گادس آیسیس مربوط میشه و مصر، لاپیس لازولی که توی مصر قدیم اینو مثلا، البته این راه نیستش، سنگ راهشو خورد میکردن و به عنوان سایه ازش استفاده میکردن. و سنگ اوپلایت که این یه سنگ آزمایشگاهیه، سنگ واقعی نیست ولی خیلی خوشگله، من یاد کف دریا، کف اقیانوس میندازه. پایل اول، پایل دوم، پایل سوم، پایلتون انتخاب کنید چه پایل خودتون میبینمتون. سلام کامیوچه من، چطورین بیبی بیچام؟ خوبین؟ امیدوارم که کلی خوب باشین. سال نو میلادی و کریسمستون مبارک و امیدوارم که یه سال خیلی حس خوب داره، موفقیت آمیز شروع کرده باشین. اگه شما این سنگ کریستال اسمش یادم رفت، لابرادورایت انتخاب کردین، این ریدینگ شماست. بریم ببینیم که کارماهاتون از زندگی گذشته چیه. برای پایل اولم سپیریت لطفاً کمکم کن. کارماهاشون از زندگی گذشته. سعی میکنم زیاد وسطش حرف نزنم چون که چنلینگم خراب میشه. اگه میبینید ساکتم بدون دلیلش اینه. حالا آخر سر اگه صاف نبود صافشون میکنم. میشنوم یه سریتون هی مریضیتون برمیگرده، یه بیماریه که هی برمیگرده تو این زندگی. بله دقیقا تا گفتم اینم اومد. یا یه بیماری دارین که مثلا یه بیماری خاصیه، میتونه از نشونه ها باشه. کارت دیگه اسپریت.
کینگ خیلی اصلا همه انرژی مردونه افتاد بیشتر. شاید آقایین که نگاه میکنین یا توی زندگی قبلی، یعنی زندگی های قبلی زیادی داریم، ولی ببخشید توی یکی از زندگی قبلیتون که توی این زندگی تاثیر گذاشته کارماش آقا بودین. و بذاریم ببینم که اصلا امیدوارم که همه این مدت تار نبوده باشین، ولی اگه بودین ببخشید. خب پشت دکتونم نایت آف وانز، بازم انرژی مردانه. این دک خیلی چانکیه، خیلی کلفت و گنده است. من میشنم توی زندگی قبلیتون آدم زورگوی بودین، تو این specifically زندگی قبلی که توی این زندگیتون تاثیر گذاشته. حالا یا مرد بودین یا آدم مثلا زورگوی بودین، یا حالا مرد زورگوی بودین، کسی بودین که از جایگاه قدرتتون میشنم سوء استفاده کردین. نمیخوام اسم کلمش رو بیارم که یوتیوب یه موقع بهم گیر بده. ت جیم الف ز واو. متوجه شدین منظورم چیه دیگه؟ ممکنه این کار رو با کسی انجام داده باشین. تا گفتم خیلی عجیبه، تا گفتم این افتاد، این کارت افتاد. سانسورش کنم. منم خودم کشتم با این سانسور کردم. خب بذارین اینم بذارم اینجا. بله میبینم که از یه جایگاه قدرتی سوء استفاده کردین. حالا یا خودتون اون حرکت و اون عمل رو انجام دادین، یا میشنوم نمیدونم انگار مثلا یه پادشاهی کسی بودین، یا مثلا یه ریش سفید جایی بودین، کسی بودین که یه جایگاه قدرتی تو نوع خودتون، تو اشل خودتون داشتین و مثلا نمیدونم انگار زوجا رو به زور مثلا با هم دیگه ازدواج میدادین یا همچین چیزی. قدرتتون قدرت زیادی شاید نبوده حتی، یعنی میتونم بگم مثلا شاید توی خانواده، یعنی مثلا ریش سفید خانواده بودین و قدرتتون فقط در همین حد بوده اصلا، ولی خب از زورتون استفاده کردین و مثلا 2 نفر رو به زور با هم دیگه چپوندین، به هم دیگه چجوری بگم، به هم دیگه انداختین. نمیدونم چجوری باید بگمش. یاد رمان اسمش چی بود خدایا، مثلا به فارسی ترجمه نشده، یه رمان اسپایسیه، یعنی خیلی تو صحنه و اینا داره و داستانش اینه که یه مردی 2 نفر رو میدزده، یه دختری با شوهر خواهرش یه کسی که چندین ساله با خواهرش دوسته و قراره که ازدواج کنن و یه دفعه یه شب این دوتا رو میدزده و چیزشون میکنه، مجبورشون میکنه که اینا با هم دیگه رابطه جنسی داشته باشن، یعنی زندانیشون میکنه و مجبورن این دوتا با هم دیگه، اینم بکاپ کتونه رابطه جنسی داشته باشن و خب خیلی تو روحیه‌شون تاثیر میذاره. من کامل نخوندمش هنوز، یه مقدارش مونده، ولی یعنی یه مدت پیش خوندمش. یه دفعه یادم افتادم اون شخصی که اینا رو دزدیده بود و به زور میگفت شما باید با هم دیگه باشین، یه همچین حالتی از یه همچین انرژی میگیرم. اسمشم یادم رفته، نمیدونم چرا جدیدا اینجوری شدم. شاید مشکل حافظه پیدا کردین جدیدا، قبلا حافظتون خوب بوده و الان مثلا اینجوری که وای چرا یادم نمیاد، سنم داره میره بالا، یه همچین چیزایی میبینم. خب بذار همه کارتا رو بچینم. الان چیزایی بود که چنل کردم ولی اصلا کارتا رو زیاد نگاه نکردم. خب این هم با اینکه خودش سانسور شده ولی بهتر برای احتیاط. میبینین من چقدر هی احتیاط میکنم که یوتیوب هم گیر نده. چقدر خوشگل شد این دوتا هم دیگه. انگار مثلا جلوی شما بک اف داده که تونم واتر. آره جلوتون خیلی سعی میکردن رعایت بکنن، استرس میگرفتن
و اینکه جالبه که هم اینجا واتر افتاده همینجا و سایران هم آب از آب میاد. کینگ آف کاپس افتاده. خب به خاطر این کارت بلاف که هستش میبینید چقدر دست این دست نداره، دستا اینجان و اینجا هم یه دسته. خب این دستا خیلی منو نظرمو جلب کرد. شما اصلا دست دده نداشتین، دست دگیر داشتین، انگار که از کسایی که پول نداشتن مستضعف بودن ازشون مثلا پول میگرفتین به زور. یاد صحنه های فیلم سریال اسمش چی بود؟ پرناز زدیار بازی کرده بود سوگلی پادشاه بود، چی بود اسمش؟ یاد اون افتادم. یاد اسم خاتون میاد ولی خاتون نبود، اون یکی سریاله که اولش که هنوز مثلا نرفته بود با پادشاه ازدواج کنه، ریش سفید محله اومده بود میگفت آره کلی مثلا به پدر اون پرناز زدیار خدیجه نمیدونم چی میگفتش. اسمش اومد رفت دوباره. قشنگ بعضیتون مشکل حافظه پیدا کردیم به شدت، چون من اصلا اینجوری نیستم، باورم نمیشه که هیچی اسمش یادم نمیاد. جیران میاد به پدرش میگه که آره باید انقدر پول بدی، نمیدونم باید حالا ببخشید دیگه من کلمه انگلیسیشو میگم فکر نکنید من دارم چوسی میام، به خاطر اینکه واقعا یادم نمیاد. تکس باید بدی و اینا، یه همچین حالتی. و اینکه شاید مثلا دستای کسی رو قطع کرده بودین، شکنجه دادین یه سری آدما رو و این افتاده توی تاله‌تون که توی این زندگی یه مشکل بدنی خواهید داشت یا دارید. و خب نترسید، الان وقتی که دارین از کارماتون آگاه میشین، اگه بتونین پاکش بکنین، اگه بتونین روش تمرکز کنین، مدیتیشن کنین، خوبی کنید و درسشو بگیرین. میدونی مهم اینه، مهم نیست که بری به همه خوبی کنی و اینا، اونم تاثیرگذار هست، ولی چیزی که بیشتر مهمه اینه که تو درستو بگیری از این داستان و بفهمی که اون موقع اشتباه بوده، چرا اشتباه بوده و باید چی کار کنی. اگه اینو بفهمین پاک میشه و قرار نیست اتفاق بدی بیفته. نترسین، واسه همین ما این ریدینگ‌ها رو نگاه میکنیم و این کارا رو میکنیم دیگه، وگرنه آدم برای چی باید بدونه، چه دلیلی داره؟ فقط واسه فهمیدن که نیست. میبینم که خیلی به هوا و هوس نفسانی زمینیتون گوش میکردین، با اینکه اینجا المنت زمین زیاد نیستش، هستش ولی بیشتر المنت آب هست. میدونین خیلی باعث شده بود که توهمی باشی، حالت delusional بهش میگن باشین، حالت نپتونی، توی انرژی نپتون، انرژی پایسیس باشین که همه چی رو خواب و رویا و اینا میبینه و چه توهم قدرت بودین و توی اشل خودتون به اندازه خودتون زور میگفتین، چون میخواستین که این باعث بشه که بریم بالا، از پله‌های ترقی بریم بالا و فکر میکردین اینجوری میتونین حقتون رو از دنیا بگیرین، حقی که نمیدونم چرا فکر میکردین باید میگرفتین اصلا از اول in the first place. و خب این فیگر که دارم میبینم یاد کارتون حضرت موسی افتادم که به بردگی میگرفتن این رنگین پوستا رو و میتونه برای همتون خب یکی نیست، برای بعضیتون توی اشل خیلی پایینه، توی خانواده زور میگفتین، برای بعضیتون پادشاه بودین، مثلا شاید بعضیتون واقعا توی مصر مثلا فرعون بودین و بردهداری میکردین در واقع. میبینم که خیلی آدم کریتیو و هنرمندی بودین و به جای اینکه هنرتون رو یعنی این حساس بودن و این خواب و خیال داشتن و دلوژنال بودن و رویا پردازیتون رو توی هنر استفاده کنی، توی بردهداری جنسی، بردهداری چیزای دیگه استفاده کردین و در واقع هنری که داشتین و استفاده از دستاتون به عنوان شکنجه دادن استفاده کردین، نه هنرمندی. و تو این زندگی باید خیلی سمت هنر برین، چون میبینم که تو این زندگی هم هنرمندی. بعضیاتون موهای نارنجی دارین یا قرمز یا حالا این رنگی میکنید موهاتون رو، میتونه یه نشونه باشه براتون. بعضیاتون تو این زندگی موهاتون داره میریزه، دارین به کچلی میرسین، بعضیاتون حتی
توی اون زندگی احتمال خیلی زیاد مرد بودین، ولی توی این زندگی احتمال خیلی زیاد خانومین و داره بهتون زور گفته میشه توسط یه مردی. دقیقا همون فیگوری که خودتون توی اون زندگی بر بقیه بودین داره برای شما تکرار میشه و شما مثلا مشکل بدنی دارین، مریضی دارین، پول زیادی ندارین، هی پولتون مثلا پول جمع میکنی، پولتون خرج میشه یه جوری یا ازتون میگیرن. خب به اون صورت نمیشه بگیم برده، ولی خب برده ها مجبور بودن پول زیادی در نیارن یا پولشون از دست بدن. مجبورین دست بده داشته باشین. ببینید تو این زندگی خیلی تاکید میکنن که دست بده داشته باشین، دنبال انتقام گرفتن نباشین، چون خشم بیشتر کارماتون رو به جای اینکه بسوزونه مثلا پاک بکنه، کوچیک بکنه، کارماتون رو بزرگ میکنه، کارماتون رو سنگین میکنه. و هنر خیلی تاکید شده که اولا که خیلی برین توی حموم، هر روز برین حموم، واقعا مهمه، یعنی جدی بگینین هر روز باید آب به پوستتون بخوره و این پاک میکنه کارما رو، حالتون رو پاک میکنه. من میبینم آدم عصبانی هستین توی این زندگی، خیلی سریع خشمگین میشین یا خشمتون خیلی بدجوره. خب یکی از دلایلش به خاطر مشکلاتیه که براتون توی زندگی به وجود اومده. یکی از دلایلش هم اینه که تو اون زندگی خیلی راحت میتونستین برای بقیه چیز کنین، نطق کنین، دستور بدین و حرفتون رو اگه سرپیچی میکنن عصبانی میشدین و اونو به ارث آوردین تو این زندگی. باید عصبانیتتون رو کنترل کنین و همین خوردن آب، نوشیدن آب و همون رفتن و پاک کردن حالتون، اگه میتونین استخر و دریا اینا برین خب خیلی بهتره، ولی با آب در ارتباط باشین. و نمیدونم هنر آب درمانی، نمیدونم همچین چیزایی رو شاید بتونین در آینده انجام بدین، مثلا بقیه رو از طریق آب شفا بدین. میدونین یه چیز هنری شفا دهنده، باید برین سمت این چیزا. و اینکه الان که دارم بهتون اینا رو میگم قشنگ توی ذهنتون احساس میکنم یه تصویری اومده که میدونین باید چی کار کنین، حتی مثلا یه چیزی که فکرشو نمیکنین بگین که وا مگه من مثلا میتونم همچین کاری بکنم. مثلا برفرض من داشتم اینا رو میگفتم یه مربی شنا اومد تو ذهنتون و اینجوری که من که اصلا خودم شنا بلد نیستم، یا مثلا من هیکلم که خیلی خفن نیست، که فیت نیست، که چجوری معلم شنا باشم، مربی شنا باشم. ولی خب هر چیزی که تو ذهنتون اومد، همون اولین چیزی که به ذهنتون میاد همون چیزی که باید برین دنبالش. میشنوم که به حیوونا باید غذا بدین و مخصوصا نمیدونم، من خیلی موافق نیستم آکواریومه مثلا ماهی، به خاطر اینکه یه جورای زندانی میشن اون ماهیا. ولی خب به هر حال نمیدونم، شاید دارین، اگه دارین نمیدونم ماهیاتون رو نمیدونم میشه یا نه، چون میدونم که یه سری چیزای خاصه نگهداری حیوان ماهیای توی آکواریوم و اگه آزادشون کنی شاید خورده بشن یا بمیرن. نمیدونم، اگه فکر میکنین که این چیزیه که هست، من حس میکنم باید بگم که اونا رو آزاد کنین. نمیدونم، به ماهیا بیشتر باید برسین. شاید مثلا میرین یه جایی پارک قیطری هست، نیاورانه، درست یادم فکر کنم پارک نیاورانه، نه قیطری است که یه حوضی داره که وسطش ماهیه، نمیدونم هنوز هست توش یا نه، اون موقع ها بودش چند سال پیش. شاید باید به اونا غذا بدین، با ماهیا بیشتر ارتباط بگیرین، چون میبینم توی یکی از زندگیاتون هم سایرن بودین و از طریق صداتون، از طریق هنر صداتون، اون صدای قشنگتون، آواتون، مردا رو خیلی هیپنوتیزم کردین. و اصلا یکی از دلایلی که این زندگی که دارم راجبش حرف میزنم که یک مرد زورگو بودین از کجا میاد؟ نشأت گرفته از زندگی قبل‌ترتون که یه سایرن بودین، یه مرمید بودین میاد و حالت زورگویی و اینا از اونجا میاد، یعنی توهم کنترلگری. و اینکه خب اونجا زن بودین ولی بعدش یه مرد شدین. میبینم که باید بعضیتون واقعا برین دنبال معنویات، خیلی زیاد بیشتریاتون، یعنی باید دنبال معنویات برین همتون. ولی خب هر کدومتون یه چیز، مثلا یکی شفا دهنده بشه، هیلر بشه، یکی مثلا استرولوژی میبینم بره دنبال استرولوژی، اگه دوست دارین علاقه دارین برین یاد بگیرین، یه سریتون تاروت. ولی خب کلا که با این کار به آدما کمک میکنین و شفاشون میدین. و هیچی باید بگم، کسی که شفا دهنده است خودش in order to be a healer باید یه سختی رو کشیده باشه که خودشو شفا داده باشه و یونیورس میخواد مطمئن بشه، make sure کنه که شما تونستین خودتون رو شفا بدین و انقدر قدرت دارین که بقیه هم شفا بدین. یه هیلر واقعی اینطوری به وجود میاد. و اگه ببینین که دارین سختی میکشین توی این زندگی، به این دید نگاه کنین که بالاخره اولا تموم میشه، هیچ چیزی موندگار نیست، مثل آب روون.
و اینکه چی می‌خواستم بگم از ذهنم پرید بیرون، دقیقاً تا گفتم آورمون رفت. و اینکه باید بدونین که دارین نزدیک میشین به اون هیلری که باید بشین، و اگه تو این زندگی هیلر نشین واقعا یکی از بزرگترین چیزایی که میتونین رو از دست دادین، یعنی یکی از بزرگترین چیزای پاک کننده کارماتون رو از دست دادین. و اصلا نباید به این دید نگاه کنی که فقط کارمامو پاک کنم، اصلا کلا خیلی لذت داره وقتی که میتونی آدما رو با این چیزا کمک کنی، حتی نباید پول باشه. بماند که میتونی به حیوونا غذا بدین و به آدما هم کمک کنی، ولی حیوونا خیلی بیشتر، چون اونا بیگناهن و اصلا کلا جزئی از طبیعتن و شما دارین یه جورایی لطف طبیعت به شما رو برمیگردونین بهشون. حتما به حیوونا کمک کنین، به گیاها. میبینم که گیاه بکارین، یا اگه مثلا نمیدونم احساس میکنم بعضیاتون خونتون گل و گیاهی دارین که بهشون نمیرسین، یا یه جورایی همه این چیزا رو تو خونتون زندانی کردین، رهاشون کنین، ببرین بزنین یه جایی که میدونی یکی میتونه خوب ازش نگهداری کنه، یا نمیدونم، خودتون میدونین دارم راجع به چی صحبت میکنم. میبینم که دور و برتون خونتون کثیفه، مثلا یا حالا کثیفه یا شلخته است، حتما از شلختگی در میاد، یعنی شده خودتون رو اذیت کنین که دور و برتون و تختتون رو مرتب کنید، لافت و شکتون اینجوری پرت نشده باشه زمین دیگه، نمیدونم اطرافتون رو مرتب کنین، تمیز کنین. این کارا خیلی اصلا شاید به نظر بیاد که خیلی مسخره است، ولی واقعا هر روز به عنوان روتین این کارو انجام بدین، این تصویر، این فیگر، آزاد میشین، رها میشین. الان توی این حالتین و همین چیزای کوچیک توی روزمره میتونه شما رو باعث تغییرتون بشه، ترانسفورم. و وای چقدر این کارت، اینم بک اپ داده کتونه، The World شبیه این کارت هست، میبینید خیلی نزدیکین به در اومدن از این حالت کارمایی، کارمیک، ولی یه سری میگم چیزای ریز روزمره است که بهش توجه نمی کنین، که اگه اونا رو انجام بدین واقعا تغییرات به وجود میاد، اون تغییرات کارمیکی که ما میخوایم منظورمونه. زیر دکتون You will be guided through darkness. ببینین خیلی خیلی من دیدم مصر رو اینجا، دقیقا اینا هم خدایان مصری هن. ببینین این آنوبسه، خودم هم یه دونه تتو از آنوبس دارم. خیلی گایدهای قوی دارین که تو این راه کمکتون میکنن، فقط باید گوش کنید، به نشونه ها گوش کنید. این یه نشونه بود، این صدا. ببین اینجا نوشته سکورپیو. خب کلا که اولا واتر المنتس رو کشیده، نوشته سکورپیو، کانسر، پایسیز، بهمن، آبان و تیر، ولی خب اینجا هم سکورپیو افتاده. یه سریتون شاید متولد سکورپیوین و دلیل داره که حالا ماهتون، خورشیدتون یا رایزینگتون توی سکورپیو بوده که یه ریاضتی باید توی این زندگی بکشین، میدونین. و احساس میکنم الان بعضیتون دارین میگین من به این چیزا اعتقاد ندارم و این حرفا، انگار مثلا میخواین باهاش بجنگین، ولی خب مثلا همین خدایان و اینا گایدای شما خیلی گایدای قوی هن و اصلا شوخی بردار نیست، واقعا خیلی واسهشون مهمه که شما از این امتحان سالم بیرون بیاین و این زندگیتون هم مثل قبلی ها خراب نکنید. برای بعضیتون میشنم این یکی از آخرین زندگی هاتون روی زمین خواهد بود و اینکه الان میبینم یه سریتون افسرده این نشستین، پول زیادی ندارین، کاری نمیکنین، یه سریتون شغلی ندارین یا شغلتون رو ول کردین، نمیدونم شغلتون رو دوست ندارین، یه انرژی اینطوریه شلخته پلخته کثیف دارک که اصلا حس خوبی نداره رو میگیرم. شاید مثلا حالا همه چی هم خوب باشه اطرافتون ولی شما حس خوبی ندارین. انرژیتون اینجا نوشته emotions are at their peak، توی پیک ایموشنتون، پیک احساسیتونین، ولی خب نه به یه سمت خوبی، not in a good way. دست بده اگه داشته باشین خیلی بیشتر به سمتتون پول برمیگرده. و اینکه نسبت به احساسات بقیه بی احساس نباشین، براتون مهم باشه، گوش کنید. نمیگم بشین همش مثلا به قرقره کسی گوش بدین که انرژی منفیش روی حال شما هم تاثیر بذاره، نه اصلا منظورم این نیست، ولی منظورم اینه که اگه کسی به کمکتون نیاز داره حتما ازش دریغ نکنید، واسهتون مهم باشه. حتی اگه واقعا واسهتون مهم نیست تمرین کنین که واسهتون مهم باشه.
و اینکه یه سریاتون باید سفر کنید، نه سفر به اینجای لاکچری اینا، بکپک تور، حالا تنها یا اگه میتونین تنها، اگه نه با کسی، باید برین بگردین. حالا اگه شرایطشو ندارین دنیا رو بگردین، برین ایران رو بگردین، هر کشوری که توی زندگی میکنین رو باید بگردین و دنیا دیده بشین. خیلی بیشتر از این چیزی که الان هستیم باید دنیا دیده بشین. دقیقاً دنیا رو باید بگردین. کارت The World هم بهتون نشون دادم. قدم بذارین به دنیاهایی که تا حالا ندیدین، آدمایی که نمیشناسین. باید با کالچرهای مختلف، با دینای مختلف، آدمای مختلف آشنا بشین، بتونین باشون احساس نزدیکی کنین، بگین که مثلا اینم هست، اینم وجود داره، فقط من تو این دنیا نیستم. حالت من بودن رو از خودتون باید دور کنین، ایگو رو از خودتون باید دور کنین. خیلی سمت ایگوتون میبینم اینطوریه که فقط من مهمم، مثلا من دنیا حول من میچرخه و یه مقدار از این نیاز هستش راستش واسه دوست داشتن خودتون، ولی خب من میبینم که خیلی دوره از این داستان برای شما، خیلی حالت خودشیفتگی داره. و اینکه فکر کنم همه چیزایی که بعد میگفتم بهتون گفتم. امیدوارم که خوشتون اومده باشه عزیزای دلم. توی ریدینگ بعدی که انگلیسیه، نه توی ریدینگ بعدیش میبینمتون. خدافظ. سلام پایلوت 2، چطورین بیبی ویچای من؟ سال نو میلادی و کریسمستون مبارک. امیدوارم که یه سال خیلی خفن رو شروع کرده باشین. اگه لاپیس لوزولی رو انتخاب کردین، این ریدینگ شماست. من هنوز صدام یک کوچولو گرفته است، ببخشید، یا وسطش سرفه میکنم، از الان دیگه عذرخواهی میکنم. خب من کارتا رو بچینم و سعی میکنم وسط زیاد حرف نزنم مگه اینکه چیز خاصی رو چنل کنم. گفتم اگه دیدین که من سکوت کردم دلیلش اینه، چون که میخوام توی چنلینگ هم باشم و چیزی حواسم پرت نکنم. برای پایلوت 2 کارماهاشون از زندگی قبلی اسپرد، کارماهاشون از زندگی قبلی، کارماه پایلوت 2 زندگی قبلی، پایلوت 2. یه سریتون سرباز بودین یا حالا توی جنگی بودین، یه داستانی بوده که حالا یه تیری خوردین یا داشتین کشته میشدین، حالا شاید کسی قصد جونتون رو کرده بود، اصلا به قتل داشتین میرسیدین، هرچی. میبینم که یه خانومی شما رو هیل کرده، یعنی نذاشته جونتون رو نجات داده، نذاشته که از دنیا برین. و اون خانوم توی این زندگی به یه شکل دیگه، حالا میتونه هم دوباره خانوم باشه یا آقا باشه، به یه شکلی که شما میتونین الان تشخیص بدین که من دارم راجع به کی حرف میزنم، به زندگیتون برگشته، توی این زندگی هستش، میتونه خانوم باشه میتونه آقا باشه. و شما دینتون به این آدم رو ادا نکردین، انگار مثلا دیگه بیدار شدین، به هوش اومدین، دیدین که زنده موندم، بلند شدین رفتین و این دین مونده رو گردنتون. توی این زندگی هم میبینم باز دارین بهش کم لطفی میکنین. Knight of Cups back of the deckتونه. ممکنه شما یه آقایی باشین که دارین به یه خانومی بی‌محلی میکنین، مثلا عاشقش کردین و الان ولش کردین، یا برعکس. مهم نیست که حالا حتما خانم و آقا نداره، جنسیت نداره. شما یه خانومین که با یه آقا این کارو کردین و الان میگین که نه نمیخوامش و اینا، مثلا رابطه خیلی مهمی نبوده، خیلی کوتاه مدت بوده، یا حالا میتونه مثلا هر کسی باشه، خواهر، برادر، یکیه که بهش کم لطفی کردین، یه پولی ازش خوردین یا حقشو ندادین، نمیدونم، یه چیزی که یه مهربونی در حقتون کرده تو این زندگی هم و شما نفهمیدین که وظیفش نبوده بهتون کمک کنه. میبینین چی اومد؟ از رو دوست داشتن بوده، از رو مهربونیش، قلب طلایی که داشته بوده و همین یه نفر به اندازه همه آدمایی که میتونه براتون کارما بیاره واسهتون کارمیک بوده. این رابطه کارمیکه در واقع. حالا اصلا کارمیک یه بار معنایی منفی داره، کارمیک به معنای بد نیست، یعنی که کارماهاتون از زندگی قبلی داره تکرار میشه و باید شکننده این زنجیره باشین. دوباره افتاد، باورتون میشه دوباره افتاد؟ خب من این ساتر نمیدونم چجوری خونده میشه، ساتر فکر کنم خونده میشه،
اینو میبینم جالبه. این چه فایل قبلی هم اومد. یاد فیلم و کتاب 1000 توی پن میافتم، پنز لابرنت، و اگه میتونین برین فیلمشو ببینین، یا حالا اگه میتونین کتابشو بخونین که فوق العاده است، ولی حالا اگه نمیتونین فیلمش هم اوکیه. دقیقاً امروز داشتم بهش فکر می‌کردم. یه کتابی که واقعاً زندگی منو این تابستون نجات داد توی تایم افسردگی خیلی شدید، و داشتم امروز بهش فکر می‌کردم که خب اون دختری که توی اون فیلم بود، توی داستان بود، کتابش کمک داشت از سمت، حالا گایدش بود، نمیخوام لو نمیدم، ولی کمک داشت که تونست به یه سری اتفاقا برسه یا نرسه، حالا هرچی که هست کمک داشت. و داشتم میگفتم که داشتم گلگی میکردم که چرا من کمک ندارم، در حالی که خودم خوب میدونم که کمک دارم. دیدین آدم یه موقع ناشکر میشه توی سختی‌ها. میبینم که واو، خب خیلی تکرار داره میشه، چون این کارت توی پایل قبلی بود و اینفلوئنس. بله، این پایل من میبینم که یه شخص احساسیه که شما، یا شاید اون شخص داره با شما این کارو میکنه توی این زندگی. خب برای بعضیاتون متفاوته کاملا. الان به ذهنم اومد که چنل کردم که برای بعضیاتون اون شخصه که شما رو ول کرده، چون توی زندگی قبلی شما اونو ول کرده بودین. و خیلی جالبه. پایل قبلی هم میتونه براتون رزونیت بکنه، چون که 2 تا کارت تکرار شده. بذاری من اینا رو سانسور کنم. خب دیگه چی؟ بذاری من این کارت رو هم بندازم. در حال لیست عشقیه دیگه. مثلا میتونه حالا شما باش رابطه برقرار کردین و واسهتون وان نایت استند بوده، اصلا مهم نبوده و اون عاشق شما شده، یا برعکس. توی این زندگی میبینم، توی اون زندگی که شما رهاش کردین، توی این زندگی هم یا دوباره داره همون پترن تکرار میشه، همون اتفاقا، یا اینکه این شخص دقیقاً اومده شما رو مثلا باهاتون رابطه داشته، بعد مثلا دوستش دارین و گفته که نه، مثلا وای دوباره عشق افتاد. خب اصلا 1% هم شک ندارم قضیه عشقی نباشه. اگه که رزونیت نمیکنه میتونین پایل قبلی رو ببینین یا بعدی، یا فرق نداره. این شخص توی سرنوشتتون هست دیگه، اصلا ردخور نداره، مشخصه دیگه، ریشه داره توی این زندگی قبلیتون. و تا این، شاید مثلا بگین بابا اصلا طرف مهم نیستش که مثلا 2 روز باش بیشتر نبودم، یه شب باش بودم، ولی خب این شخص کار میکنه و تو زندگیتون هست، و تا شما این کارما رو پاک نکنین از زندگیتون بیرون نمیره، تو زندگی بعدیتون هست، تو این زندگی هم هست و اذیتتون میکنه. اگه شما کسی هستین که دارین بی‌محلی میکنین، ولش کردین، آهش توی زندگیتون تاثیر داره. مشکل مالی، مشکل سلامتی، مشکل جنسی و مشکل دادگاهی برای بعضیاتون. این که همش بیفته دنبالتون، اذیتتون کنه، برای بعضیاتون هستش مزاحمت ایجاد کنه حتی. بالاخره شخصتون هم دیگه بیگناه نیست دیگه، شما یه کار بدی در حقش میکنین، اونم همون کارو میکنه. یا اینکه شما دیگه نمیتونین عاشق کسی بشین، نفرینی میکنه که شما نتونین عاشق کسی بشین، یا شخصی که میاد تو زندگیتون هم شما رو ول کنه. همچین چیزی میبینم. ببخشید تا اینو گفتم چاکرای گلوم گرفت و فکر میکنم این باشه. اگه شما شخصی بودین که این شخص رو ول کرد، اگه شخصیه که شما رو ول کرده، همون حالتی که گفتم باعث میشه که شما نتونین کسی دیگر رو دوست داشته باشین، مجبورین همش دنبالش مثلا گدایی عشق کنید. میبینین حالت گداییه، دست گدایی دراز کرده و اون شخص frustrated، یعنی که بابا من دلم حوصله ندارم. رابطه تاکسیکیه. من نمیگم حتما باید با این شخص برین توی رابطه. اگر حس میکنین که آدمیه که آدم خوبیه و شخصیه که تو زندگیتون میتونه آدم خوبی باشه، آره. ولی خب اگه فکر میکنین که نه، مثلا حالا معتاده به هر شکلی، مثلا دست بزن داره، یا مثلا این انرژی، این کارت کسی نیست که بتونین واقعا باش برین توی رابطه. ببینین اگه آدم خوبیه بهش یه شانس بدین. ولی اگه میبینین که نه، این آدم واقعا آدمی نیست که من بتونم بهش اعتماد کنم، تو زندگیم راش بدم، بذاریم ببینم
کارتای این زیر اینفلوئنس، چون این شخص توی زندگی شما اثر داره به شدت و شما توی زندگی این شخص، و charity، restlessness و health. این شخص حتی میتونه به سلامتی شما لطمه وارد کنه یا نه دقیقا همین. ببینین چریتی یعنی که میری یه جا دونیت میکنی پول و کمک میکنی به کسی دیگه، درسته؟ شاید واقعا درست نباشه من اینو بگم، بگین که دختر چی داری میگی؟ ویش از کرومون چی داری میگی؟ این اراجیف چیه داری به ما میگی؟ چرا چیزای مثلا تبلیغات چیزای تاکسیک میکنی؟ ولی یه شانس به این آدم بدین، حتی اگه این آدم داره از شما گدایی عشق میکنه و شما دارین بهش مثلا کمک میکنی، میگه اوکی یه نگاهی هم به تو میندازم. اگه شما شخصی هستین که من بیشتر اسم میکنم این شخص شما این که به این شخص بی محلی کردین، بی اعتنایی کردین. خیلی افراد کمی هن که برعکسه. میشنوم که اگه واقعا برعکس هم هست، شما باید دقیقا همین جمله‌ای که به شما گفتم بهش بگین که این یه چیز تاکسیکه و یه چیز کارمیکه و اصلا چیزی نیست که بخواد تا ابد ادامه داشته باشه، ولی شما باید با هم دیگه باشین. شما دو نفر باید این رابطه رو با هم دیگه، چون تو زندگی اون رابطه باید شکل میگرفته که شما رهاش کردین و به هر شکلی تو این زندگی باید یه تایم کوتاهی با هم دیگه در ارتباط باشین. و من واقعا نمیدونم چیه، خیلی تاکسیکه، ولی من باید چیزی که میبینم بگم. شاید مثل اینا که میگن بعد ازدواج عشق به وجود میاد، واقعا یه عشق بزرگی به وجود بیاد. ولی حتی اگه شما کسی هستین که گدایی عشق طرفو میکنی، بهش بگین که آقا تو تا وقتی که میخوای بری با یکی دیگه بیا با من چیزی از دست نمیدی و میدونم که این غرور شما رو له میکنه، ولی همین کارمای شماست که شما فکر نکنین که همیشه این بالایین، شاید این پایین باید باشین، همیشه این بالا نیستین و همیشه از شما رو هیل کنه. و برعکس، میدونین دیگه برعکسش هم همینه، وقتی که مثلا یه فرصتی به طرف بدین خودتون یه ذره میان پایین، ایگوتون رو میارین پایین که آقا منم اون بالا ها نیستم. شاید مثلا این شخص از نظر مالی خیلی به شما نمیخوره یا یه همچین چیزاییه، یا سنش از شما بیشتره یا خیلی کوچیک‌تره. ببینید اصلا نمیتونه واقعا این کارت اینفلوئنس که حالت عشقیه اینجا بیفته و دوتا کارت لاو بیفته و شما بخواین از این رابطه بگذرین. حتی اگه تاکسیک باشه شما باید یه تایمی بچشین این داستانو، حتی اگه یه رابطه ببخشید کوتاه باشه. داره میگه که آقا نمیتونی با جنگیدن با خشم و انتقام این داستان رو درست کنی، این گیر کار توه، تو هی داری میجنگی، چه اون کسی باشه که میخوای اون عشق رو تو دلت بکشی و دوستش نداشته باشی دیگه نری دنبالش، هی کوچیک نشی، چه اون کسی باشه که نه خودتون کسی هستی که زور میگی، حال میکنی که یکی دنبالته و میگی که برو گم شو، اصلا ازت خوشم نمیاد، به من نمیخوری و این حرفا. از دو تا دنیای مختلف، میبینین دنیای لایت، دنیای دارک، از دو تا دنیای مختلف و دو تا چیز مختلف توی سرنوشتتونه که شما باید با هم دیگه عجین بشین، باید با هم دیگه یکی بشین و یه سری چیزا باید به هم دیگه یاد بدین، یاد بگیرین و اگه لازمه با هم بمونین، اگه نه که تمامش کنین. ولی باید این اتفاق بیفته، باید، من دارم میگم باید توی زندگیتون اتفاق بیفته. یه سری چیزا توی روزمره قراره توی زندگیتون اتفاق بیفته، با این شخصی حرفایی بشنوین که بزرگترین معلمتون توی این زندگیه. آره قشنگ میتونم اینو بگم و خیلی عجیب بود واقعا، اینکه از عجیب ترین ریدینگ های کل تاریخ ریدینگ های من که تا حالا تو این چندین سال 7-8 سال من چیز کردم، برای کسی ریدینگ نگاه کردم، کارت انداختم و حالا تو این 2 سالی که توی یوتیوب هستم یکی از عجیب ترینا بوده و خیلی جالب بود. حتما به من تو کامنت ها اگه واقعا همچین چیزی هست بگین، یعنی واقعا همچین چیزی هست که هست، نمیدونم، دوست دارم ببینم مثلا چند نفر بیان از دیدگاه های مختلف این پایلو بگن که آره ما اینجوریم، یکی دیگه بگه ما اینجوریم و ببینم که این چیزی که من الان تفسیر کردم توی مدل های مختلف چجوریه. عزیزای دلم این ریدینگتون بود، خیلی دوستتون دارم. توی ریدینگ بعدی انگلیسیه، نه توی ریدینگ بعدیش میبینمتون. خدافظ.
سلام پایلسه کابه موچای من، چطورین؟ سال نو میلادی و کریسمستون مبارک. امیدوارم که امسال خیلی براتون پر برکت باشه. بچه‌ها یه اتفاق عجیب افتاد همین الان. این اوپولایت اگه شما انتخاب کردین پایل شماست. حالا نمیخوام خیلی توضیح بدم چی شد، ولی احساس میکنم که برای همتون نه، ولی برای بعضیاتون این پایل مشکل منتال هلت داره و بعضی شیزوفرنیکن یا یه چیزی شبیه این، یه منتال ایلنسی دارین که این از زندگی قبلی میاد و این اصلا چیز خجالت آوری نیست که همچین مشکلی داشته باشین. خیلی الان توی این دنیا دارن با مشکلات روانی دست پنجه نرم میکنن. برای پایل 3 بنابراین خجالت نکشین. میشنوم اولی چیزی که باید بگم که خودتون هر جوری که هستین دوست داشته باشین. درسته یه سری چیزا خجالت آوره، ما دوست نداریم همه پابلیک ببینن، ولی در صورت خجالت نکشین. برای پایل 3 کارماشون از زندگی قبلی. خب توی پایل اول این 2 کارت افتاد. شاید پایل اول براتون یه نشونه‌ای داشته باشه. حالا اگه دوست داشتین دران شده بودین، حس کردین که دوست دارین اونم ببینین، بعد از این میتونین هم نگاه کنین. شاید یه صداهایی تو ذهنتون میشنوین، یه تجربه های ترسناکی دارین مثلا. حالا میتونه حالت شیزوفرنیک باشه که توهم میزنین، یا واقعا یه تجربه هایی دارین که یه صداهایی میشنوین، یعنی صدا واقعی باشه نه مثلا توی ذهنتون. بوی قهوه حس میکنم. شاید مثل من کافی ادکت باشین، خیلی کافی دوست داشته باشین، یا اینکه اگه نمیگی نه مثلا دوست ندارم، کافی خیلی واسه یه حافظه و اینا خوبه. فکر میکنم باید کافی بخوریم، بیشتر کافی بخوریم. چقدر میجر آرکانا؟ 2 میجر آرکانا داریم. Back of the deckتون 8 of cups. بذارین که من مطمئن شم کارتا صافن، که اصلا صاف نبودن. میدونین اینجوریه که میبینم یه سری کارا رو انجام میدیم، مطمئنین که اون کار خوب پیش میره، خیلی به خودتون مطمئنین و میبینین که نه، گم میخوره توش. و حالا مثلا برای همتون میگم منتال ایلنس نیست، ولی برای یه سریاتون اینطوریه که به خاطر اینکه فکر میکنین همه چی خوبه، ولی خب در واقع مثلا توهم دارین یا هر چیزی که اون سیمتومای منتال ایلنستون هستش، مشکلات روحی و روانی. اولین چیزی که شنیدم افتخار کنید به خودتون که همچین چیزی رو دارین از سر میگذرونین و هنوز هستین، هنوز تونستین باش بجنگین. دمتون گرم واقعا عزیز دلم. افتخار کنید به خودتون. هارلی کوین، همون هارلی کوین خودمونه، ایر. اوکی. دقیقا یه ماسکی به صورت دارین که خود واقعیتون رو نشون نمیدین، میترسین، خجالت میکشین خود واقعیتون رو با مشکلاتتون نشون بدین. فکر میکنین که جاج میشین و خب جاج که میشین. ببینین هممون توی زندگیمون توسط آدمای مختلف دائما داریم توی ذهن آدمای مختلف جاج میشیم و خودمونم جاج میکنیم و یه چیز طبیعیه. و چه اهمیتی داره واقعا کسی که یه بار از بغلت رد میشه و اصلا نمیشناسیش چه فکر راجبت میکنه، یا کسی که 100 سال تو فامیل نمیبینیش. میشنوم باید اون روتینی که همیشه دارین رو تغییر بدین و حتی یه چیز کوچیک جابجا کردن یه چیزی، عوض کردن چینش اتاقتون، دکوراسیون اتاقتون یا خونتون. چیزایی که میشنوم چیزایی که به نظر بی اهمیت میان در واقع بیشترین اهمیت رو دارن. مثل توی شرلوک هولمز، شاید شرلوک هولمز واسهتون یه کتاباش یا فیلماش یا سریالش یه نشونه ای داشته باشه، نگاه کنین. شاید مثل من عاشق ترو کرایم و اینا باشین. شرلوک هولمز از جزئیات ریز به نظریه های بزرگ میرسه. همین چیزای کوچیک باعث میشه که شما تغییراتی که کوچیک به وجود میارین اتفاقات بزرگ رو رقم بزنه. دقیقاً باید به یه چیزی دیووتد باشین، باید یه چیزی رو انقدر براتون مهم باشه. حالا هر چیزی که توی روتین هست که مثلا میتونه ورزش باشه، نیایشتون باشه، یه چیزی باشه
که شما انقدر بهش وفادار باشین که دلتون بخواد هر روز انجامش بدین که شما رو میشنم سرپا نگه داره، حالتون رو خوب نگه داره. خب من دارم صدای کلاغ میشنوم و اینجایی که من زندگی میکنم کلاغ خیلی زیاد نداره و نشون میده که به کلاغا بیشتر توجه کنید. یکی از راهنمایان روحتون، یعنی همون اسپریت گایداتون هستن. الان اینجا هم دارم پرنده میبینم. به پرنده ها کلا توجه بکنید زیاد. اینجا هم پرنده میبینم ولی ببخشید میشنم صداشو، نمیدونم صداش میاد یا نه. بذارید من برم ببینم کجاست. بچه‌ها کلی گشتم پیداش نکردم و فکر میکنم یه نشونه بوده واسهتون که داره میگه که شما کمک دارین. اینکه نمیبینینش دلیل نمیشه که نباشه. ایمان داشته باشین که کمک داره بهتون میرسه، داره بهتون میگه، توی ذهنتون یه چیزایی میگه بهتون. ببینین اینتویشن، شهود با ترس فرق داره. ترس یه جوریه که یه موقع واقعا سخته این که مثلا بفهمی کدومه. منم یه موقع اشتباه میکنم، ولی بزرگترین چیزی که میتونم بهتون بگم که کمکتون کنه تو این داستان که کدوم ترسه و کدوم شهوده. ترس اینجوریه که اضطراب میده بهتون. شهود اینطوریه که یه حرفی بهت میزنه و تو مطمئنی، انگار یکی از قبل بهت گفته و انگار این اتفاق از قبل افتاده. این یه چیز عادی که مثلا مامانتون زنگ زده بهتون گفته ما امروز نهار مثلا قیمه داریم و شما میدونین، آگاهین که قیمه دارین، چیز خاصی نیست. شاید مثلا یه ذره استرس بهتون بده ولی با اون انگزایتی و اون اضطراب شدیدی که ترس بهتون میده فرق داره. من میبینم برعکس پایله قبلی شما خیلی آدم آزاده‌ای بودین توی زندگی قبلیتون. خیلی مثلا توی صحرا این ور اون ور سفر میکردین، براتون هیچی مهم نبوده، توی طبیعت بودین، به کسی بدی نمیکردین، چشم سوم بازی داشتین و توی این زندگی گیر افتادین توی کالبدتون، توی ذهنتون گیر افتادین و کارماتون فقط به خاطر اینه که تجربه های مختلفی توی زندگی داشته باشیم. ما توی زندگی تو زمین میایم زندگی های مختلف رو تجربه میکنیم که روحمون بزرگ بشه. اون زندگی به اون شکل بوده براتون، باز بودن چشم سوم رو به اون شکل تجربه کردین، خیلی قشنگ توی طبیعت. شاید حتی یه خونه خاص نداشتین، بادیه نشین بودین، حتی زندگی های زیادی میبینم داشتین، یا حالا یه آدم بودین ولی توی همون زندگی به شکل‌های مختلف زندگی کردین. یه زندگی اونه، یه زندگی اینه که الان هست و این نهایت اعتدال و تعادل الهیه. نهایت اینه که میگن خدا خیلی چی میگن، مثلا فرق نمیذاره، منظورمونه، اون کلمه‌ش الان یادم نمیاد. دقیقاً همینه. اگه توی این زندگی شاید توی این زندگی شما اون چیزو نبینین که خدا مثلا فرق نذاشته بین شما و بقیه، ولی توی زندگی قبلی گذاشته شما تو اون زندگی فوق‌العاده بودین. زندگی خیلی راحت و نمیگم راحت، سخت بوده، دنبال غذا میگشتین، خونه خاصی نداشتین، شاید یه موقع مشکلات مالی داشتین ولی اوکی بودین با این داستان، میدونی، خیلی توی آرامش بودین و این زندگی میبینم بیشتر حالت استرس و اضطراب بهتون داده. حالا بعضیا به صورت شیزوفرنی، حالا منتال ایلنس، بعضی هم به سبکای دیگه، یا شاید عزیزی رو از دست دادین توی سن پایین. خیلی عجیبه. من دارم اینجا همش صدای پرنده‌های مختلف میشنوم که نمیبینمشون و چقدر حس خوبی بهم میدن، چقدر حس دارم بهم خاطر نشان میکنن که ما هستیم. اصلا مو به تنم سیخ شد، نمیدونم دیده میشه یا نه، واقعا مورمورم شد. چقدر روحای بزرگی دارین شما، خیلی روح بزرگی دارین. توی این back of the deckتون seek wisdom and guidance from elders. اینجا بزرگترا به نظر من معنی بزرگترای خودمون، مثلا سن بالا و اینا نیست. داره میگه که
اصلا مهم نیست که تنهایی، کسی درکت نمیکنه تو اون شرایطی که داری. از گایدات بخواب، مدیتیشن کن، برو تجربه کن، برو تحقیق کن، تو یوتیوب بگرد، کتاب بخون، ببین چجوری میتونی با گایدات ارتباط بگیری. و این واقعا 2 سال پیش زندگی منو نجات داد. واقعا اگه گایدای من نبودن 2 سال پیش من نمیدونم کجا بودم، الان کجا بودم. این زندگی که الان دارم، هرچند که الانم خیلی سختی داره، ولی خیلی بهتر از اون چیزیه که 2 سال پیش بود از نظر روحی روانی. و گایدام خیلی کمکم کردن. نمیگم همه کردیتو به اونا نمیدم، چون خودم هم خیلی زحمت کشیدم، ولی خیلی کمکم کردن. Jealousy leads to downfall. میگه که خیلی عجیبه اینجام secrets رو داره. Your secrets are safe. بعد چقدر این فیگر شبیه این فیگره که secretsه. خب ببینین یه سری چیزا میدونین از یه سری آدما که خیلی راحت میتونین با گفتنشون. من میشنوم که ببخشید، ببینین اصلا همین که گفتم چاکرای گلوم بسته شد و گفته که choose your words carefully. کلمه ها تو مثلا مزه کن، درست انتخابشون کن، مواظب باش موقعی که میخوای یه چیزی بگی. میشنوم که یه سری چیزا راجع به یه سری آدما میدونین که با گفتنشون میتونین کلید باز کردن راه خودتون باشین، میتونه راهتون باز بشه. ولی نمیدونم چرا میشنوم این کارو نکنی. الان دو دلین که آقا پاتون گیره، اگه اینو بگین مشکل خودتون حل میشه، کلید این میشه، کلید این پابنده میشه، چیزای خفن به دست میارین. ولی میشنوم که نباید این کارو بکنین، این کارو نکنین. True feelings are masked. دقیقاً یه چیزیه که این وسط روش ماسک در پوش گذاشته شده. نگین. میدونم که براتون خوبه ولی کارماتون همینجاست، چون که به ضرر یه آدم دیگه یه و به فاک میره طرف. نگین. Seek a union of mind and spirit. اینجا هم spirit افتاده داره. spirit میگه که من دارم بالا سر تو هم کمکت میکنم، فقط اعتماد کن، این کارو نکن، اعتماد کن، جلوتر یه چیز خفن‌تر، یه بهای بیشتری بهت میدیم، یه هدیه خفن‌تری بهت میدیم. میشنوم که خیلی باهوشین، حتی اگه این باهوش بودنتون توی مدرسه مثلا کشف نشده یا خودتون فکر میکنین نه مثلا میگه من هوشم پایینه، نه شما یه نابغه این واقعا. و این که میگه که یه همبستگی بین سپیریتت و ذهنت به وجود بیاد فقط با مدیتیشن و کمک گرفتن از گایداتون و گشتن دنبال چیزا. تو اون زندگی شما میرفتین توی دنیا دنبالش میگشتین، الان اینترنت همین حالت رو به ما میده. ما اگه از خونمون بیرون نیاییم هم انگار کل دنیا رو دیدیم. خیلی تاکید شده که برین توی یوتیوب توی این ور اون ور بگردین، کتاب بخرین، کتابای زیادی بخونین و خیلی چیزا باید بدونین که نمیدونین. و انقدر که ذهن پری دارین از زندگی قبلی، انگار که تو این زندگی میگین نه نیاز ندارم بدونم، باید بیشتر بدونین. و اون شخصی که شما اگه لوش بدین به همه چی میرسین ولی میگن این کارو نکنین، این شخص بعداً از شما ممنون میشه. میشنوم بازم زیر دکتون تروت افتاده و من هی میام بگم که خب بهشون بگو که خب براشون خوبه، بذار برن بگن، بذار برن خوشون آزاد کنم، ولی یه چیزی جلوی منو میگیره میگه نه ببین صبرتون همینجا نشون میده، نگین این کارو نکنین. اگه هر کدومتون ممکنه مختلف باشه، شاید مثلا یکی توی اشل این باشه که یه دادگاهی باشه واسش، برای یه کسی دیگه توی اشل کوچیک‌تره، مثلا یه راز خانوادگیه، راز دوستاشه. ولی این دقیقاً اون پرپس زندگی شماست، همین یه چیز کوچیک. شما باید رازدار باشین. چی میگن؟ چیزا کف ندین یا چیزی. این کارو اگه بکنی زندگیتون واقعا عوض میشه، واقعا میگم. یعنی Eight of Cups در واقع رفتن از یه جاییه. خب اینجا میگه escape. اولا که فرار نکن، بمون اونجا، بجنگ و بذار این سختی تموم شه. و این Three of Swords، این سختی بالاخره تموم میشه. ازش فرار نمی کنی، ازش میای بیرون. آره کلش همین بود کارمای شما و واقعا همین چیزا شاید به چشم نمیاد، مثلا خیلی کوچیک کل زندگی کارمایی شما رو تشکیل میده. خب عزیزای دلم این ریدینگ شما بود، امیدوارم که دوستش داشته باشین. حتما توی کامنت ها بهم بگین چی بوده. اصلا این ریدینگ امروز خیلی عجیب بود، مو به تنم از سیخ کرد.
و اینکه خیلی دوستتون دارم. توی ریدینگ بعدی که انگلیسیه نه، توی ریدینگ بعدیش میبینمتون. خدافظ.